اظهارات پادشاه بحرین رو شنیدیم و این اظهارات رو مورد اهتمام قرار خواهیم داد. همچنین لازمه که از ارسال پیام تسلیت و ابراز همدردی پادشاه بحرین و حضور وزیر خارجه این کشور در مراسم آیین تکریم و بزرگداشت رئیس جمهور شهید و وزیر امور خارجه شهید و همراهان ایشان که در تهران برگزار شد تشکر و قدردانی بکنیم. خب از ثمرات سیاست راهبردی همسایه محور دولت 13 که مورد تأکید رئیس جمهور شهید و وزیر امور خارجه شهید جمهوری اسلامی ایران بود، رفع سوء تفاهمات و موانع توسعه مناسبات و تقویت روابط با همسایگان به خصوص کشورهای همسایه در حوزه جنوبی خلیج فارس بوده. ما امیدوار هستیم که با درایت رهبران منطقه شاهد گسترش و توسعه هرچه بیشتر روابط بین کشورهای منطقه باشیم.